سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. من این بار در میان سردترین روزهای زمستونی از خونه بیرون زدم و به یکی از استانهای جنوب ایران جان سفر کردم. استانی که در این فصل خبری از سرمای زمستون در اون نبود. استان هرمزگان بیشک یکی از شگفت‌انگیزترین استانهای ایران جانه، چرا که با وجود مردمانی با فرهنگی اصیل، جزایر، کوهستانها، بیابانها، کلودها، سواحل، پوشش گیاهی و پوشش جانوری متنوع، انتخاب بسیاری از گردشگرانیه که دوست دارن در یک سفر تجربیات خوبی از تنوع جاذبه‌های گردشگری مختلف داشته باشن. مسیر من این بار از سواحل زیبای نیرم آغاز شد، جایی که نقطه پیوند سختی سنگ و نرمی آب نیلگون خلیج فارس در هرمزگان جان. به دلیل وجود آسیب و آلودگی کمتر در آبهای سواحل نیرم، صخره‌های مرجانی هنوز زنده‌اند و این مرجان‌ها باعث جذب ماهی‌ها و لاک‌پشت‌های زیادی به سمت خودشون شدند. جاده‌های ساحلی ایران جان در جنوب کشور از خوزستان تا بوشهر و هرمزگان و سیستان و بلوچستان بسیار تماشایی و هیجان انگیزه. اما جاده ساحلی گردنی مقام واقعاً چشم‌انداز متفاوتی نسبت به اونها داره. جاده‌ای که هیچ راننده‌ای در اون از رانندگی سیر نمیشه. اما آیا مسئولین و مردم محلی میتونن این ساحل بکر رو همچنان به همین شکل و بدون ساخت و ساز نگهداری و حفظ کنن؟ با امید زیاد برای حفاظت از این سواحل زیبا و ملی به راهم به سمت هدف بعدیم که جایی دور از دریا بود ادامه دادم. جایی به نام تنگ بوچیر. خیلی سرده. روی کشم نمیکنم اقدر سرد باشه. سرد و عمیق. شگفتی‌های طبیعت ایران جان تمام شدنی نیست. هر گوشه از طبیعت این خاک پاک زیبایی‌هایی داره که طبیعت گردها رو مثل آهنربا به خودش جذب می‌کنه. تنگ‌ها، چشمه‌ها و آبشارها هر کدوم به تنهایی میتونن ساعت‌ها ما رو مهمون تماشای خودشون کنن و این در حالیه که تنگ بوچیر هر سه این پدیده‌ها رو در خودش جای داره.
جاهایش خیلی عمقش زیاده، حدود 4-5 متر. اما یه جاهایش مثل اینجا دیگه عمقش کم میشه. ولی اگر با کفش میومدم خیلی راحت تر بودم، برای اینکه اون جایی که کم عمقه و باید روشون راه برم خیلی سنگ و اذیت میکنه کف پای آدم. ولی مجبور شدم کفشم از اون ور بندازم توی دره، جایی که خشکه، تا کفشم خیس نشه، به خاطر اینکه طول دره زیاده و بخوام پیمایش بکنم با پای خیس و کفش خیس خیلی سخت میشه. خیلی سرده. یه جاهایش وهم‌آلوده. لایه‌هایی که می‌بینید در طی میلیون‌ها سال شکل گرفته به خاطر وجود آب و سیلاب‌هایی که توی این دره بوده و جریان شدید آب باعث شده که این لایه‌ها به این زیبایی در بیاد و دره یا تنگ بوچی رو به یکی از زیباترین دره‌های استان هرمزگان تبدیل کنه. در قسمتی که آب وجود داشت جایی برای استراحت نبود، بنابراین سعی کردم به سرعت به قسمت خشک تنگ برسم. از اینجا به بعد ادامه مسیر تقریبا خشک و سنگلاخی بود. چون موج در موج خیلی زیباست. خیلی پیچ داره. من اصلا تا حالا دره‌ای ندیدم که اینقدر فاصله‌های کم پیچ در پیچ باشه و این شیارهایی قشنگ داشته باشه. هرچی میریم جلوتر عمق دره داره بیشتر میشه. اینجا رو میبینید چقدر عمقش زیاد دره. احساس خفقان آدم بهش دست میده اینجا، به خاطر اینکه حس میکنه که لابلای یه دو تا دیواره گیر کرده و اینجا داره بهش فشار میاره و اگر از اون بالا یه سنگ بیفته پایین دخلم اومده. یه اشتباهی که کردم این بود که با خودم کلاه ایمنی نمیبردم و اگر از این بالا یه سنگ بیفته پایین رو سرم بخوره قطعا میتونه منو بکشه و خیلی خطرناکه. بهتره که توی وارد این گرمای دادم شه حتما از کلاه استفاده بکنه، از کلاه ایمنی. ساختار و جنس دیواره‌های تنگ از جنس کنگلامرا بود و یکی از جاذبه‌های تنگ بوچیر پلی بود که نیاکان ما پیش از 1000 سال پیش به وسیله سنگ و ساروج ساخته بودند تا آب شیرین رو با لوله‌های سفالی که به هم متصل می‌کردند به محل زندگی و کشاورزی خودشون هدایت کنند. کی نیست که به اینجا میگن تنگ بوچیر، برای اینکه بعضیاش انقدر تنگه که فقط یک نفر میتونه عبور بکنه و اینجا دقیقاً همونجاست.
روی دیواره این دره هست واقعا این دره رو خیلی زیباییشو بیشتر کرده و جون میده برای اینکه آدم بیاد اینجا عکاسی بکنه. من مطمئنم عکاسی توی شب این دره هم خیلی زیباست به خاطر اینکه ستاره‌ها از بالای این شیارها و این فرم‌های زیبایی که دارن رد میشن و عبور میکنن گذر زمان رو خیلی زیبا میکنن. اینجا نگاه بکنید این تنه درخت از بالای این کوهستان در حقیقت از بیرون این دره وارد این دره شده. وقتی که سیلاب‌های مهیب اینجا وارد میشه، وقتی که بارندگی میشه، اینجا بارندگیش خیلی وحشتناکه و سیلاب‌های خیلی خیلی بزرگی وجود میاد و وقتی که اینجا آب میاد حدود 7-8 متر اینجا پر آبه و انقدر خطرناکه که میتونه تیکه تیکه بکنه بدن انسان‌ها رو. بنابراین خیلی مهمه که وقتی که وارد دره میشیم قبلش هواشناسی چک کرده باشیم که بدونیم بارندگی نمیشه، چون اگر بارندگی بشه و کسی داخل این دره بشه امکانش خیلی کمه که بتونه زنده از این دره بیرون بیاد. تازه نصف این تنه زیر زمین مونده. بابا نگاه بکنید اینجا انقدر محوطه این دره اینقدر امنه که پرستوها تو ارتفاع خیلی پایین میان لونه میکنن و راحت اینجا زندگی میکنن. بنابراین کسی که وارد این دره میشه باید به اکوسیستم اینجا احترام بذاره، بخاطر اینکه اینجا خونه این پرنده هاست، خونه این حیات وحشی که اینجا دارن زندگی میکنن و هم سکوت رو باید رعایت بکنیم، خیلی سرزده نکنیم و همین که اگر لونه‌ای دیدیم که توش تخم هستش یا جوجه هستش به هیچ عنوان بهش دست نزنیم، بخاطر اینکه امکان داره مادر دیگه برنگرده اون پرنده ها به داخل آشیونه‌شون و اون جوجه ها اونجا از بین برن. اینجا چقدر زیباه، یعنی تا اینجایی که من رسیدم توی تنگه فوق‌العاده زیبا بود، ولی این قسمت از تنگه منو واقعا شگفت زده کرده به خاطر اینکه فرم‌ها و پوشش گیاهی و همینطور این آبشار و این حوضچه‌ای که اینجا وجود داره اینجا رو کاملا متمایز کرده با قسمت پایین تنگه و دره بوچیر. خدایا شکرت، واقعا زیباست، عین بهشته. اگه بخوان بهشت دره ها رو به نوعی توصیف بکنم به نظر من همینجاست. چه آرامشی داره اینجا. عطر جنگل‌های هیرکانی شمال کشورمون رو قشنگ میده اینجا. کاملا همون بوه به خاطر وجود آب و این خزه ها و این پوشش گیاهی اینجا، با اینکه هیچ گیاهی اینجا وجود نداره و هیچ درختی وجود نداره، اما این آب باعث شده که اینجا کاملا خزه و جلبک بگیره و این گیاها اینجا رشد بکنن و عطرش کاملا شبیه عطر جنگل‌های هیرکانی شمال کشورمونه. و با این صدای زیبای جویباری که تو اینجا روون شده چه آرامشی به آدم میده.
آب همواره بر روی زمین باعث آبادانی بوده و تنگ بوچیر از این قانون طبیعت جدا نبود، چرا که وجود آب اکوسیستم بی‌نظیری در این تنگ به وجود آورده بود که شامل گیاهان، جانوران و حشرات بخصوصی بود. درون تنگ پر از چشماندازهای طبیعی و قندیل‌های زیبایی بود که لذت حضور رو 100 برابر می‌کرد. دمای آب تنگ بوچیر چیزی در حدود 10 درجه است و تقریباً تمام فصل‌های سال این دما ثابته. تنگ بوچیر واقعا منو شگفت زده کرده. این قسمتش که تقریبا نزدیک به قسمت آخر تنگ بوچیر پایین هستش، پر از استالاگمیت و استالاکتیت یا همون چکیده و چکنده هستش و این استخری که اینجا به وجود اومده از جنس همین هاست و میلیون ها سال طول کشیده تا به این شکل در اومده. منم تا اینجا که اومدم اشتباه کردم به خاطر اینکه امکان داره اینها بشکنه و بهتره که از اینجا برم پایین تا آسیبی به اینجا وارد نشه. ولی واقعا تنگ بوچیر پر از شگفتی‌های متنوع. بهتره اینجا برم پایین. خیلی زیبا شده. این انتهای تنگه واقعا زیبا شده. البته اینجا انتهای تنگه و دره نیست، از اینجا بعد هم ادامه داره، اما غیر ممکنه که ما بتونیم به اون انتها برسیم به خاطر اینکه کاملا فنیه و صعود از اینجا تقریبا غیر ممکنه. اما خیلی از طبیعتگردا با راهنمای محلی از ابتدای تنگه بوچیر رو فرود میان، تناب میریزن، کارگاه دارن و اینجا رو فرود میان تا به انتهای دره برسن. من زمانم دیگه خیلی کمه و الان ساعت حدود 5 بعد از ظهره و اگر زمانمو مدیریت نکنم تو این دره به انتها شاید نرسم، یا اگر برسم کاملا هوا تو اون انتهایی که میخوام به آب بزنم تاریک شده باشه و به مشکل بر بخورم. بهتره هر چیز تایید اینجا رو ترک بکنم و با تنگ بوچیر زیبا خداحافظی بکنم. دیگه کم کم هوا داشت تاریک میشد و هر چه زودتر پیش از تاریکی هوا باید از تنگ بیرون می اومدم، چرا که یکی از اصول طبیعتگردی مدیریت زمانه. برای اینکه لذت سفر در طبیعت با امنیت کامل همراه باشه لازمه که تجهیزات کاملی همراه داشته باشیم و بهتر از یک راهنمای طبیعتگردی کارآزموده و محلی در طبیعتی که شناخت زیادی از اون نداریم استفاده کنیم. چهره زمین به خاطر یخچال‌های طبیعی، چشمه‌ها، رودها و تغییرات هوا در حال تغییره.
اما عامل قوی و تأثیرگذار دیگه‌ای هم وجود داره که در تغییر رخنمون‌های زمین تأثیر زیادی داره و اون چین خوردگی‌های زمینه. چین خوردگی‌ها به خاطر فشار صفحه‌های مختلف در زیر پوسته زمین به وجود میان و یکی از مهمترین و جذابترین چین خوردگی‌های ایران در استان هرمزگان قرار داره. جایی که میزبان شدیدترین برخورد چین خوردگی‌های زاگرس با دریای پارس یا همون خلیج فارس ایران جانه. ثمره این برخورد تنوع در پدیده‌های زمین ریخ شناسی، تنوع در رخسار سواحل، جزایر مرجانی، تنگ‌ها و آبشارهاست و اینها باعث تنوع در پوشش گیاهی، جانوری و حتی تنوع در فرهنگ مردم این استانه. سواحل در تمام دنیا از جاذبه‌های بسیار مورد توجهی به حساب میان و در شمال و جنوب ایران جان سواحل بسیاری وجود داره که هر کدوم به نوعی خاص و منحصر به فرد محسوب میشن. سواحل بر اثر عواملی مانند رسوب‌گذاری، جزر و مد دریاها، نفوذ آب، باد و امواج تغییر شکل میدن و به اشکال مختلفی در میان. اما در استان هرمزگان ساحلی وجود داره که رخسارش با تمام سواحل ایران فرق داره. در اینجا رد موجها و آب بر روی صخره‌ها به وضوح دیده میشه. صخره‌هایی که هر کدوم به شکل تندیسی سنگی سر برافراشتن. طبیعت با تمام قوا و با بکارگیری قوی‌ترین نیروهاش مثل آب و باد در گذر زمان مشغول ساخت چنین اشکالی شده. خدای من اصلا باورم نمیشه که اینقدر میتونه یه ساحل زیبا باشه. چرا ما فکرش هم نمی کنیم که ایران اینقدر میتونه زیبا باشه؟ خدایا، وای خدای من، واقعا تا حالا همچین صحنه‌ای ندیده بودم. هیچ ساحلی به این زیبایی و سحر کنندگی نیست. اصلا انگار یه کره دیگه است. اینقدر اینجا بی‌نظیر و زیباست که من اصلا شوکه شدم. این اشکالی که روی این صخره‌ها به وجود آورده واقعا باور کردنی نیست. اینجا جون میده برای عکاسی. تو هر ثانیه‌ای از اینجا در طلوع و غروب از هر زاویه‌ای آدم یه رخنمون و یه چهره زیبا و جدیدی از طبیعت می‌بینه. انگار یه عالمه شمع روی این کوه آب شده و همینجوری شعله کرده و به سمت پایین اومده و انقدر چشم‌انداز زیبایی به وجود آورده که من واقعا اینجا شوکه شدم. من خیلی ساحل زیاد دیدم تو تمام ایران، اما اینجا واقعا باید بگم یه چیز دیگه است.
در ساحل مکثر نیاز نبود تا زیاد از نیروی تخیلم استفاده کنم، چرا که نگاه کردن به هر کدوم از این صخره‌ها موجودی رو در ذهنم تداعی می‌کرد. خدایا سنگ‌ها اینجا واقعا عجیب غریبن، هر کدوم یه شکلن و این سنگی که پشت سر من می‌بینید هزاران لایه تشکیل شده از هزاران لایه و شبیه یه رنگین کمانی که یک رنگ بیشتر نداره، اونم توسیه. اینجا جون میده برای عکاسی. مکثر به معنای شکسته و خرد شده است و با توجه به شکستگی‌های فراوانی که در صخره‌های ساحل مکثر دیده میشه، به نظر نام برازنده‌ای میاد. اینجا نقطه پیوند بین کلوتا و صخره‌ها و دریاست، اما این چهره بی‌نظیر و زیبایی که اینجا می‌بینید در پشت سرش یه رخنمون و چهره بی‌نظیر دیگه‌ای هم داره که کاملا با اینجا متفاوته. وای خدای من، اینجا رو نگاه کنید، باورم نمیشه چقدر اشکال زیبایی اینجا وجود داره. صخره‌هایی وجود داره که هر کدوم شبیه یه چیزیه. خدایا شکرت، واقعا با وجود این همه تنوع در زیبایی‌های کشور عزیزمون ایران جان مگه میشه عاشقش نبود؟ خدای شکرت من تونستم اینجا رو بیام ببینم. اینو ببین، شبیه فیله. خیلی باحال اشکالش اینجا. با اینکه الان وسط زمستونه، اما توی اینجا دمای هوا حدود 23 درجه بالای صفره و درست تو همین زمان توی مثلا استان اردبیل دمای هوا حدود 20 درجه زیر صفر و اونجا پر از برفه و این تنوع آب و هوا و اقلیم خیلی برای همه گردشگران جذاب میتونه باشه. میدونم اگر برم بالای این کلوتک‌ها و کلوت‌ها و صخره‌های زیبای ساحل مکثر میتونم عکسای فوق‌العاده زیبایی بگیرم، اما این کارو نمی‌کنم به خاطر اینکه این صخره‌ها و کلوت‌ها میلیون‌ها سال طول کشیده که به این شکل زیبا در اومده و طبیعت میلیون‌ها سال تلاش کرده تا این چشم‌انداز و رخنمون زیبا رو به معرض تماشا بگذاره برای ما و ازش لذت ببریم. اما با این کار و با رفتن بالای این کلوت‌ها فقط باعث خرد شدن و شکستگی این کلوت‌های بسیار شکننده میشن و این صخره‌ها اگر هر کسی بخواد بره بالای اینها بشینه عکاسی بکنه یا به این شکل ازش استفاده بکنه بیشتر از 1 سال دوام نمیاره و تمام اونها تخریب میشه.
این ساحل زیبا هم از دست درازی انسان به حریمش در امان نیست و در سال 99 بخشی از این ساحل جهت ساخت سایت پرورش میگو به بخش خصوصی واگذار شد. با شکایت مردم محلی و فعالین محیط زیست و گردشگری مدتی با حکم قضایی جلوی ساخت و ساز مجتمع پرورش میگو گرفته شد و حتی خبر اون در اخبار سراسری پخش شد. اما چیزی نگذشت که دوباره دست درازی و تجاوز به حریم زیبا و امن ساحل مکثر آغاز شد. ساحلی که جایی برای آرامش گردشگران و همچنین تخم‌گذاری لاک‌پشت‌های دریایی بود. شاید اگر چنین اثر طبیعی بی‌نظیری در هر کشور دیگه‌ای بود، تا کیلومترها اجازه ساخت و ساز حتی یک آلاچیق کوچیک به اون داده نمی‌شد و اون رو به عنوان یکی از آثار ملی با ارزش به ثبت می‌رسوندن. اما شوربختانه اینجا به شکل دیگه‌ای مورد توجه قرار گرفت. با توجه به جزئیات این منطقه سوالی در ذهنم پدید اومد. با وجود اینکه صدها کیلومتر از سواحل استان برای پرورش میگو پتانسیل خوبی داشت، چرا این افراد دقیقاً این نقطه رو برای ساخت ساختمون پرورش میگو انتخاب کرده بودند؟ دخالت‌های اینچنینی بشر در ساحل زیبای مکثر باعث تخریب اکوسیستم ساحلی میشه. اینجا با توجه به صخره‌ای بودن ساحل، مرجان‌ها که بخش مهمی از اکوسیستم دریایی هستند و همینطور گونه‌های مختلفی از لاک‌پشت‌ها حضور دارند و هر نوع تغییری هر چند اندک به اونها آسیب خواهد زد و چرخه زیستیشون رو به هم میزنه. افزون بر این، سرنوشت پساب چنین تأسیساتی سرازیر شدن به دریاست و وجود این آلاینده‌ها به شدت خطرناک و نگران کننده است. بیشک اگر اداره شیلات با سازمان حفاظت از محیط زیست، وزارت میراث فرهنگی و سازمان منابع طبیعی کشور هماهنگی داشت، هرگز چنین مجوز مخربی، اون هم در چنین ساحل بی‌نظیری صادر نمی‌شد. با آرزوی انتقال مجتمع زشت و مخرب پرورش میگو در کنار ساحل مکثر که بیشک یکی از زیباترین سواحل دنیاست، اونجا رو به سمت هدف بعدیم ترک کردم، بدون اینکه کوچکترین زباله یا اثری از خودم در اونجا به جا بگذارم. آب مایه حیاته و ما ایرانی ها این جمله رو بارها و بارها شنیدیم و بیشک هیچ شکی در این جمله وجود نداره. انسان ها از زمانی که سکونت و یکجانشینی رو انتخاب کردن، اولین انتخابی که برای محل سکونت داشتن جایی در کنار آب بود. اما بسیاری از روستاها و شهرها به اجبار و به ضرورت جغرافیایی دور از آب ساخته شدن. در نتیجه تنها راهی که برای ساکنان اونها باقی میمونه اینه که آب رو به سمت محل سکونتشون هدایت کنن. حفر چاه، حفر قنات، ساختن سد و مسیرهای انحرافی برای رودها و البته حفر تونل از درون کوهها برای انتقال آب، از متداولترین راههای رسیدن به آبهای عمقی و سطحی برای مصرف آشامیدن و کشاورزی بوده. در منطقه کوهستانی گیری کنار پدیده بسیار جالبی از همین دست وجود داره به نام غار گیری کنار که در واقع تونلیه که حدود 1000 سال پیش مردم منطقه اون رو حفر کردن تا آب باران رو به زمینهای کشاورزی اطراف این منطقه منتقل کنن. وای عجب فرم باحالی داره اینجا، خیلی زیباست. من الان درست تو ابتدای ورودی تونل یا غار دستکند گیری کنار قرار دارم. مردم محلی اینجا در منطقه پارسیان اعتقاد دارن که این غار و تونل حدود 1000 سال پیش توسط انسان‌هایی که اینجا زندگی می‌کردن حفر شده برای اینکه آبی که تو این منطقه جمع می‌شده توی طبیعت رو بتونن منتقل بکنن به دشت‌های پشت این کوه برای اینکه بتونن ازش برای کشاورزی و آب آشامیدن استفاده بکنن. باید خیلی جذاب باشه. عجب فرم باحالی داره اینجا.
خیلی قشنگه. وای عجب تالاریه، خیلی زیباست. فکرشم نمی‌کردم تو یه همچین جایی به این بی‌آب و علفی و بکری بشه یک همچین منظری رو دید. خیلی خیلی زیباست. اون چیزی که مشخصه اینه که واقعا اینجا من احتمال اینو میدم که دستکن باشه، اما مشخصه که اینجا قبلا قنات بوده یا به عنوان یک تونل انتقال آب اینجا رو کندن. برای اینکه خب اینجا وقتی که آب میاد حجم آب اونقدر زیاد میشه که تا مشخص داغی آب تا تقریبا نزدیک به سقف این تونل رسیده و میتونسته که قبلا اینجا پر آب باشه و به عنوان قنات ازش استفاده بکنن یا از بالا این حفره‌ای که کنده شده دایره داره ازش استفاده بکنن و ازش آب بگیرن، یا حتی میتونسته این حفره‌ای که این بالا هستن رو کنده باشن به خاطر اینکه نور وارد اینجا بشه تا بتونن تو زمانی که اینجا تاریکه راحت بتونن قدم بزنن و حالا مسیر آب رو تغییر بدن یا هر کاری که قرار اینجا انجام بشه مثل لایروبی بتونن اینجا این کار رو انجام بدن. ولی اون چیزی که مشخصه اینه که با وجود این همه حفره‌هایی که در سقف این تونل کنده شده برای حالا نور یا استفاده از آب، اینجا به احتمال خیلی زیاد دست کنده و شاید برای چند هزار سال پیش باشه، نه هزار سال پیش. خیلی فرمای زیبایی داره. عجب جای باحالیه. ها اینجا رو پر از فضله خفاشه، صداش هم داره میاد توی اون حفره اونجا پر از خفاشه. اونجا معلومه اگه دیده نمیشه، یعنی که توی این غار زندگی وجود داره. خیلی زیباست خدای من. وای اینجا چقدر زیباست، انگار تراشش دادم با چاقو. چون میده اینجا برای عکاسی شهر. ولی مشخصه که اینجا ریزش‌های خیلی بزرگی داشته. نگاه کنید یه بخش بزرگی از این حفره و از این تونل یا از این غار از اون بالا کنده شده و رو زمین ریخته. خیلی فرم زیبایی داره. نمیدونم اینجا این تونل تا کجا ادامه داره و انتهاش کجاست، ولی مطمئنم که به آب خواهم رسید. اینجا چرا خنک شد؟ ها اینجا آبه، اینجا آبه، اینجا آب جمع شده. امسال خیلی سال خوبی نبوده و بارندگی خیلی کم بوده، به همین دلیل اینجا آبش کمه، اما در سالهایی که بارندگی خیلی خوب هستش اینجا پر از آب میشه و تمام تونل رو آب میگیره. احساس میکنم اینجا دیگه بنبسته به خاطر اینکه آب اینجا زیاده و منم تمایل ندارم که اینجا تنی به آب بزنم. چقدر بچه قورباغه اینجا هست. چه سکوت و آرامشیه. واقعا طبیعت حتی اون سکوت و آرامشش هم پر از عشق و آرامشه. هوا پاکه، سکوت مطلقه
و من دارم از این بخش از ایران جان عزیزمون لذت میبرم. جای همتون خیلی. ساختار و معماری غار به قنات شباهت داره و به فاصله هر چند متر حفره‌ها و منافذ بزرگی در سقف غار کنده شده که باعث میشه نور و هوای تازه در این غار به راحتی در جریان باشه. با وجود دستساز بودن غار، فضای داخلش بسیار زیباست. در فصول کمبارش کف غار تقریباً خشکه، اما در زمانهای بارندگی بخشی از غار یا تونل گیری کنار از آب پر میشه و چشم‌انداز زیبایی به وجود میاره. آب در همه جهان همواره عنصری حیاتی بوده و هست، اما در ایران جان به دلیل کم آبی و خشکسالی، اون هم به خاطر قرار گرفتن در کمربند خشک و بیابانی کره زمین، نعمت بزرگ آب شیرین از ارزش بسیار بالایی برخورداره. وای خدای من چه معماری زیباییه، هیچ چیزی کم نداره واقعا. این بیابون خشک، چقدر آب داره خدای من، پر از آبه، خیلی جالبه. واقعا باید به نیاکانمون افتخار بکنیم. مردم محلی به این آب انبارهای بسیار زیبا برکه میگن و از اونجایی که رودخونه‌های دائمی بسیار کمی در استان هرمزگان وجود داشته و البته داره، اعتماد و تکیه مردم برای این عنصر بسیار حیاتی یعنی آب روی بارون بوده. به همین خاطر با ساخت این برکه ها و آب انبارها و هدایت آب بارون روی سطح زمین با ایجاد خاکریزها، آب مورد نیازشون رو توی این آب انبارها یا برکه ها تامین میکردن و نگهداری میکردن. در زمانهای دور دستگاه‌های بزرگ آب شیرین کن به هیچ شکلی وجود نداشت. بنابراین بهترین راه برای به دست آوردن آب شیرین در جایی که از آبهای زیرزمینی خوبی برخوردار نیست، نه از چاه و دریا بلکه از آسمونه. سایت بزرگ برکه‌های تاریخی بندر مقام در ایران بی‌نظیره و نمونه اون در جایی نیست، اما شوربختانه نه از سوی مسئولین و نه از طرف مردم حفاظت نمیشه، در صورتی که بخشی بسیار با ارزش از هویت ملی کشوره و میتونه به یکی از قطب‌های خوب گردشگری در استان هرمزگان تبدیل بشه. سایتی که نشونه خرد و اندیشه نیک نیاکان ماست و باعث افتخار تمام ایرانه.
سفر من به استان هرمزگان در اینجا به پایان خودش رسیده بود. استانی که با وجود جاذبه‌های بیشمار طبیعی و تاریخی، برنامه‌ریزی خوبی در اون برای حفاظت و معرفی اونها از سوی مسئولین دیده نمی‌شد. در صورتی که اگر این تعداد جاذبه در هر کشوری وجود داشت، بیشک به یکی از قطب‌های بزرگ گردشگری جهان تبدیل می‌شد. اما امروزه علاوه بر اینکه در بخش گردشگری ایران جان که بزرگترین صنعت کارآفرین سبز در جهانه، سرمایه گذاری برای زیرساخت‌های خوبی نشده، حتی حفاظت درستی از این منابع بسیار با ارزش ملی نمیشه. امروزه در دنیا کشورهایی در صنعت گردشگری آینده بهتری دارند که طبیعت و اصالت‌های بیشتری رو حفظ کرده باشند. آیا روزی به این نتیجه خواهیم رسید که میتونیم با حفاظت و سرمایه گذاری در صنعت گردشگری باعث توسعه پایدار در کشور بشیم و ریشه بیکاری و مشکلات اقتصادی و زیست محیطی رو از بین ببریم؟ با دنیایی از سوالات بی جواب سفرم رو در بخش دیگه‌ای از خونه عزیزم ایران جان به پایان رسوندم، بدون اینکه کوچکترین اثری جز رد پا در اون به جا بگذارم.